شنیدم امروز یه ماه اومده خونتون. از آسمون میپرسی که از کجا میدونه ماه کجاست؟ خب میدونی آسمون همیشه پر از نور ماهه. تو هیچ وقت عاشق نشدی. توی عاشقی توهین و بدرفتاری اهمیتی نداره. من میخوام تا آخر عمرم تو نور ماه غرق باشم. میخوام تو نور اون ماه تا آخر بدرخشم. کمکم میکنی؟ مراقب جانان باشم. گردنشو میشکنم، صورتشو نابود میکنم. رحیم، یه کاری میکنم هم ظاهرش نابود بشه هم زندگیش. اون وقتی که دوستش نداری برای به دست آوردن هر کاری میکنم. رحیم،